أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أرسله بالهدى والنور والموعظة على فترة من الرسل وقلة من العلم ودنو من الساعة وقرب من الأجل من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. خداوند علی اعلی را بر توفیق حضور در نماز جمعه سپاسگزاری میکنم. خودم که از همه بیشتر نیازمندم، همه شرکت کنندگان، خواهران و برادران را به رعایت تقوا پروا پیشه کردن سفارش میکنم. پیامبر بزرگوار اسلام فرمودند شما و خودم را به تقوای الهی سفارش میکنم. خدایی که کارها را از روی دانایی آغاز فرمود، برگشت کارها نیز فردا به سوی اوست. نابودی امور و نابودی شما و گذشت روزگارانتان و پایان مهلت و نهایت عمرتان به دست اوست. گویا به زودی سرمایه عمر از کف ما و شما خواهد رفت، چنان که از کف پیشینیان رفته است. تنها چیزی که می تواند در این مسیر پرپیچ و خم ما را یاری کند و سعادت ما را تضمین کند پروا و تقوا است. امید است که هممان این مسئله را نصب العین زندگی قرار بدهیم. در ادامه صحبت پیرامون موضوعی که در هفته های گذشته مطرح کردیم، این هفته بحث را با امنیت روانی دنبال میکنیم. قبل از اونی که من وارد مباحث خطبه اول بشوم، یکی دو تا حدیث برای آماده شدنمان و اینکه بحثای این هفته با مباحث هفته های گذشته انشالله تکمیل موضوع باشه عرض میکنم. در خطبه دومم مسائل مربوط به روز و مسائل اجتماعی از وظایف و از نکات است که باید مطرح شود. یکی از عقاید مسلم ما مسلمان ها این است که انسان ها بعد از پایان عمر، بعد از رفتن به عالم بقا، یا اهل بهشتن و یا اهل جهنمن. در قبل از قیامت در برزخن، اما باز هم بهشتیان برزخشان با کسانی که جهنمی هستن متفاوتن. یکی از عوامل
بهشت رفتن و سعادتمند شدن در روایات مسئله خوشحال کردن دیگران است. شنیده این هم در آیات قرآن مبحث آمده و هم در روایات که جهنم درهایی دارد و بهشت هم درهایی دارد. پیامبر فرمودند ان فی الجنت دارن یقال لها دار الفرح، در بهشت دروازه است، محل ورود است برای بهشتیان که اون دروازه و اون راه ورود و عبور مسمى شده، مشخص شده به دروازه خوشحالی و شادمانی. مکرر در معرفی این مسیر فرمودن کسانی از این دروازه وارد می شوند که ایتام و اطفال بی پدر و یتیم را خوشحال کرده باشند. حالا قدر متیقن یتیم شرعی، لا یدخلها الا من فرح یتام المؤمنین، کسی از این دروازه وارد می شود که ایتام مؤمنین را خوشحال کرده باشند. یا در بعضی از روایات بحث یتیم هم مطرح نیست، لا یدخلها کسی از این دروازه وارد نمیشه الا من فرح الصبیان، مگر کسانی که اطفال را خوشحال کردن. حالا گاهی بحث خوشحالی یتیم مطرح است، گاهی بحث خوشحالی طفل مطرح است. در بعضی از روایات داره که هر کسی را خوشحال کرده باشیم. این روایت جامع‌تر از اون دو روایت است که قبلا خواندم. اذا بعث الله المؤمن من قبره، وقتی خداوند انسان مؤمن را از قبرش بیرون می کند، خرج معه مثال، یک چهره ای، یک شکلی امرای اون مؤمن از قبر همراه می شود. اون تمثال و اون انسان و اون چهره از مؤمن جلوتر است. کل ما را المؤمن و حولا، گاهی آدم با صحنه‌های وحشت و ترس روبرو می شه. هرگاه مؤمن یک صحنه خطرناک و صحنه ترس و وحشت آور را می بیند، اون همراه و اون تمثال که همراه مؤمن است به مؤمن میگوید لا تفزع. قیامت یکی از اسامیش و آدرسهاش این است که یوم الفزع الاکبر، روز فریاد بزرگ است. این همراه مؤمن که از قبر بعد از بعث و بعد از به اصطلاح بلند شدن همراه شده، به مؤمن میگه نگران نباش، ولا تحزن، محزونم نباش. مؤمن میگوید که چرا نگران نباشم؟ تو کی هستی؟ من اند. این تمثال و این امرایی که مؤمن را خوشحال میکند و امرایی میکند، میگوید انا سرور، من همون خوشحالی هستم. الذی کنت ادخلت علی اخیک المؤمن، من همون خوشحالی هستم که تو در حیاتت، در زندگیت برادر مؤمنت را خوشحال کردی. یکی از بالاترین عوامل بهشت رفتن اینه که ما مردم را خوشحال بکنیم، خانواده ما نه، مردمی را که با ما رابطه دارن، کسانی که با ما ارتباط کاری دارن، ارتباط اجتماعی دارن، در یک کشورن، در یک شهرن، اساساً آرامش اونها به خوشحال کردن ما گره خورده. تنها بهشت رفتن به عبادت نیست، شاید یکی از بهترین اشکال عبادت این باشه که ما مردم خوشحال بکنیم. موضوع بحثمان بحث امنیت و آرامش روانی بود، امروز هم
این بحث را با یک دو تا تحلیل و نکته انشالله دنبال میکنیم تا بیشتر بتوانیم به یک آرامش هم برای عبادت و بندگی و اخلاق و هم برای رسیدن به یک آخرت آباد استفاده بکنیم. خب مسئله امنیت در هفته‌های گذشته مطرح کردیم. یکی از حقوق مسلم انسان ها هم بر خانواده هم بر حاکمیت و حکومت این است که انسان امنیت روانی داشته باشد. همطوری که امنیت جسمی ما مهم است، جسم ما باید در امنیت باشه، وجود ما باید در امنیت باشه، در کنار امنیت جسمی و فیزیکی جامعه سالم، جامعه امن، اون جامعه است که روانشان، فکرشان، روحشان آرام باشه. یک جامعه و یک خانواده ای که روح و روان و فکر آرام ندارن، اینها از خیلی از پیشرفت ها محرومن، از خیلی از کمالات استفاده نمی کنن. مفهوم سلامت جامعه بخش عظیمش گره خورده و مسئله امنیت روحی و روانی جامعه. این امنیت روانی منشأ داره، منبع داره، سرچشمه داره. می توانیم اینها را در دو عرصه مسائل مادی و مسائل اعتقادی تقسیم بکنیم. بعضی وقتا روان جامعه، روح و فکر جامعه نگران است به خاطر که مسائل زندگیشان تأمین نیست. بعضی وقتا درآمد هست، کار هست، امکانات هست، اما مسائل اعتقادی جامعه افراد در امنیت نیست، بازم جامعه امنیت نداره. هر یکی از اینها را به شکل بسیار خلاصه به اندازه ای که وقت اجازه میده اشاره میکنیم و راه های حلی هم که داره با اونها هم میپردازیم. یکی از عوامل نگرانی و ناآرامی فکری و روحی جامعه فقر است، بیکاری است. همه ما میدانیم که وقتی آدم کار میکنه، درآمد داره، برنامه داره، از نظر روحی روانی در مسائل مادی احساس آرامش میکنه. خب اگر جوانان ما، فرزندان ما درس میخوانن، تحصیل میکنن، تخصص میخوان پیدا بکنن، به خاطر این است که یک شغلی، یک کاری، یک درآمدی پیدا بکنن و زندگیشان با اون برنامه و درآمد و کسب و بیشه و تخصصشان تنظیم کنن. انسانی که فقر سراغش آمده، کار نداره، برنامه نداره، هیچگاه از نظر روحی روانی آرامش نداره، نمیتواند آرامش داشته باشه، در زندگی فکرش درگیره، روحش درگیره، همیشه به یک آینده نامعلوم فکر میکنه، در هر برهه‌ای هر تصمیمی بخواهد بگیرد این مسئله بیکاری، مسئله فقر و برنامه نداشتن زندگی او را تهدید میکنه. پس برای رسیدن به یک آرامش باید ما مسئله کار و مسئله فقر را هم خانواده ها تلاش بکنن، درمان بکنن، و هم دولت و حکومت و مسئولین. پیامبر بزرگوار اسلام فرمودن کاد الفقر ان یکون کفرا، نزدیک است که فقر به کفر بیانجامد. یعنی گاهی وقت جامعه گرفتار فقر میشه، به سمت بیدینی کشانده میشه. خب خیلی از دشمنانی که موفق میشوند در جامعه اسلامی
باعث ایجاد فتنه و ایجاد مشکل و بعضی از برنامه هایی که علیه جهان اسلام و مسلمان ها دارن موفق می شوند، از فقر، از مشکلات اقتصادی افراد استفاده می کنن. فقر امنیت روانی افراد را به شدت تهدید می کنه. در روایات داریم اللهم این اعوذ بک من الکفر، خدایا ما به تو پناه می بریم از کفر و الفقر، از فقرم پناه می بریم. وقتی این عبارت در کلام معصوم گفته شد، کسی که اون عبارت رو شنید سوال کرد آیا کفر و فقر کنار هم قرار داده شد؟ فقال رجل ایعدلان، آیا کفر و فقر با هم دیگه برابر است؟ در جواب گفته شد بله. یعنی گاهی فقر یک انسان را به مرحله کفر میرسانه، به مرحله بیباوری میرسانه. ما وظیفه داریم هم به عنوان یک عضوی از خانواده برای مبارزه با فقر برنامه داشته باشیم. تقدیر معیشت، یاد گرفتن، یاد دادن، هر چی در توان ما هست، در کنار مردم، حاکمیت، دولت ها، وظیفه اصلی و مهمشان این است که با فقر اجتماعی مبارزه بکنند. این حرف که ما به درآمد کار نداریم، ما فقط تامین امنیت میکنیم، این با باورهای اسلامی سازگاری نداره. و ما از قرآن حرف میزنیم، ما از پیامبر حرف میزنیم. این حرفایی که عرض میشه اینا اصل بیانات پیامبر درباره اسلام و جامعه است. امیر المومنین فرمودن الا و من البلاء الفاقه، فرمود یک نوع بلا مسئله فقر است. یکی از بلاهایی که جامعه گرفتارش میشه مسئله فقر است. خب پس بیاییم یکی از راه های امنیت روانی را پیدا بکنیم و راه مبارزه با او را هم بشناسیم. مسئله فقر روان و فکر و ذهن جامعه را آسیب میرسانه. ما بیاییم با برنامه های کلان، با منافع بزرگ کشورها و جوامع برنامه ریزی بکنیم، مسئله فقر را در جامعه کنترل کنیم. حداقل این است که برنامه داشته باشیم جامعه را به یک امیدی، به یک خلاصه باور برسانیم. برنامه های زیرساخت بزرگ، مراکز درآمد، زمین های درآمد در کشورها و در جامعه پیدا بکنیم و برای رسیدن مردم و همگان به اون منافع با توجه به عدالت و به استعدادی که کشور و ظرفیت هایی که هر کشور داره برنامه ریزی بکنیم. و یقینا یک انسان قوی و یک رهبر و یک پیشوا اون کسی است که از انرژی و از پتانسیل و در واقع سرمایه های مردم بتوانه استفاده بکنه و مردم وادار به حرکت و وادار به تلاش و فعالیت بکنه. پس یکی از راه های مبارزه با ناامنی روانی مبارزه با فقر و بیکاری است. مسئله دیگری که جامعه را از نظر روانی به شدت آسیب میرسانه مسئله مریضی، بیماری و در واقع نبود سلامت جسمی است. اگر یک انسان یا خدای ناخواسته یک بخشی از جامعه گرفتار امراض میشه، یقینا شما خودتون شاهدین یک عضوی از خانواده وقتی مریض میشه همه اعضای خانواده ناآرامن، ذهنشان، فکرشان مشغوله. ما باید برای تأمین سلامت و صحت جامعه برنامه داشته باشیم. وزارتخانه‌هایی که در
تأمین سلامت و صحت جامعه وظیفه دارن. اینا باید خیلی حساس و با دقت برنامه هاشون رو دنبال بکنن، و الا یک جامعه مریض، یک خانواده مریض، یک جامعه و خانواده بدون آرامش روانی است. باز هم در فرمایشات آقا امیرالمومنین است که فرمودن و اشد من الفاقه مرض البدن. فقر خودش یک سختی و دشواری است، سختر از فقر مرض است. اشد من الفاقه مرض البدن. جامعه که گرفتار مرض است یک جامعه ناامن است. و در ادامه مسئله اعتقاد هم حضرت مطرح میکنن که من انشاءالله در جای خودش این بحث مطرح خواهم کرد. یکی دیگه از چیزهایی که امروزه جامعه ما واقعا در بخشی از مسائل اجتماعی گرفتار این موزل هست، مسئله تبعیضه. از باب تذکر، از باب اینه که مصلحت مردم در این میدانم، شاید قبلا هم من این مباحثه به اشکال خلاصه مطرح کرده باشم، اینجا به عنوان یک موضوع مهم امنیت روانی مطرح میکنم. نکنه در خانه ما، در محیط ما، در جامعه ما این مسئله باشه، واقعا امنیت روانی جامعه را از بین میبره. مسئله تبعیض در خانواده و جامعه از بدترین عوامل ناامنی مسئله تبعیض است. چه در سطح خانه باشه، بین فرزندانمان، فرق نمیکنه، فرزندان پسرمان، فرزندان دخترمان، یا معمولا که بیشتر رایج از تبعیض بین فرزندان دختر و پسر، یا به شکل دیگری در جامعه بین اقوام، بین خلاصه ساکنین. اگر مسئله تبعیض و چند قطبی در جامعه را افتاد، این افراد و این اشخاصی که در جامعه مورد تبعیض قرار میگیرن، یقین داشته باشین به شدت روانشان آسیب میبینه و مشکلات زیادی را به دنبال خواهد داشت. اختلافات اجتماعی را دامن میزنه، اختلافات خانوادگی را مسئله تبعیض بین فامیل و خانواده دامن میزنه، محیط زندگی را تبدیل میکنه به یک محیط وحشت، محیط ناامن، محیطی که خطرات زیاد اونجا را تهدید میکنه، و نتیجه این ناامنی ها بیماری های مزمن است، فرار است، ایجاد رابطه با عناصر در واقع آلوده است. ما برای این که یک جامعه و یک خانواده امن داشته باشیم، از تبعیض استفاده نکنیم. معیار قرآن در نظر بگیریم. اگر میخواییم کسی را تشویق بکنیم، اشکال نداره، خوبی های او را مطرح بکنیم. اگر یکی از فرزندان ما را میخواییم امتیاز بدیم، به شکلی او را با توجه به امتیازی که داره مورد توجه قرار بدیم. حضرت امیر فرمودن با تشویق انسان خوب، محسن، انسان بی ارزش و مسیر شما ادب کنیم، تبعیض نر انجام ندیم. همون تعبیری رو که قرآن داره، یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ما اونی را که با تقوا تر است او را توجه بکنیم تا دیگران خودش به اون مرحله برسانه. متاسفانه تبعیض که خیلی وقتا محسوسه و در جامعه ما دیده میشه، یکی از عوامل مهم نگرانی است. امروز متاسفانه در سطح جامعه بیشتر مردم از این نگرانی رنج میبرند. و آخرین نکته را عرض بکنم، موارد زیادی است چون این مسئله از مسائل روز است، مسئله آوارگی و مسئله مهاجرت. سال هاست
جامعه ما گرفتار است. ما این روزها شاهد این نابسامانی و این ناامنی روحی و روانی هستیم. جامعه‌ای که گرفتار آوارگی میشه، مهاجرت‌های ناخواسته میشه. یک وقت خود آدم تصمیم میگیره بر اساس برنامه از یک شهری به شهری بره، اشکال نداره، برای پیشرفت، برای بهتر شدن زندگیش، کارش اونجا بهتره، درآمدش اونجا بالا میره، روابطش اونجا حسنه میشه، اشکال نداره آدم از شهری به شهری انتقال پیدا بکنه. اما بعضی وقتا عوامل بیرونی بدون این که ما داخل باشیم ما را آواره میکنه. از شهر به شهر، داخل کشور، از کشوری به کشوری، افرادی که گرفتار آوارگی و مهاجرت میشوند به شدت از نظر روانی و روحی آسیب میبینند. اینها دیگه برنامه از خودشان ندارن، اختیار ندارن، روح و روانشان آزاد نیست، اطمینان به برنامه ریزی و سرمایه گذاری ندارن. ما شاهد این اضطراب، شاهد این ناامنی و نابسامانی روانی این روزها بیشتر هستیم. اگرچه از مدتها قبل قضیه بوده، اما الان بیشتر خودش نشان داد. انسان یک پرنده نیست، انسان یک موجود عاقل دارای علایق است، دارای روابط است، نمیتواند روابطش قطع کنه، نمیتواند علایقش نادیده بگیره. وقتی مهاجر میشه خیلی از مشکلات پیش میاد. وضعیتی را که امروز مهاجرین ما از پاکستان که به سمت افغانستان میآیند دارن تحمل میکنن، وضعیتی را که مهاجرین از کشورهای دیگر تحمل میکنن، یکی از همین عوامل ناامنی است. آثار روانی بسیار را این مسئله مهاجرت داره. روان گسیختگی مهاجر، نگرانی از سرنوشت آینده خودش و افراد تحت تکفلش، سرنوشت فرزندان چی میشه؟ حالا همین وضعیتی که امروز ما در کشورهای همسایه داریم تجربه میکنیم، در کشورهای دورتر سختتر از این است. ما وقتی به دلایلی که امروز گرفتار هستیم به سمت مهاجرت میریم، آینده نسل ما چی میشه؟ استرس های ممتد، اختلال های ممتد و متنوع، بروز عوارض جسمی، روحی، تغذیه‌ای، رشد نامتعادل کودکان و فرزندان ما، عوامل زیاد در این مهاجرت ها سراغ ما می آید که زندگی ما را ناامن میکنه. وظیفه خودمان، برنامه خودمان، وظیفه حکومت و دولت، هر دولتی، هر حاکمیتی این است که با این عوامل بیاید مبارزه بکنه، زمینه این ناامنی ها و اضطراب ها را مسدود بکنه و زمینه آرامش فراهم بکنه. اینها شدنی است، اینها به دست آوردنی است، اینها قابل مدیریت است. با فقر میشه مبارزه کرد. ما امکانات داریم، سرمایه های داریم، ممکن است چند سالی سختی بکشیم اگر دلسوزانه برنامه کلان را روی دست بگیریم. با فقر میتونیم مبارزه بکنیم، با بیکاری میتوانیم مبارزه بکنیم. مبارزه با تبعیض اگر انگیزه باشه خیلی راحته. مبارزه با مهاجرت، آوارگی های ناخواسته اگر انگیزه باوری، هدفمندی باشه، کار سخت و دشوار نیست. امیدواریم که با همه عوامل ناامنی مبارزه بکنیم برای بهشتی شدن، برای رسیدن به اون
بهشت را که هممون باور داریم خوشحال کردن مردم، خوشحال کردن خانواده، خوشحال کردن جامعه بالاترین وسیله است. در روایات فراوان داریم داخل کردن خوشحالی در قلب مؤمن عبادت است. بیاییم مردم واقعا خوشحال بکنیم، خوشحالی که لحظه به لحظه در زندگیشان حس بشه. با باز کردن راه‌های پیشرفت، مبارزه با نابسامانی ها، مبارزه با سختگیری ها، راه‌های خوشحالی مردم انشاءالله دنبال بکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى علي امير المؤمنين وعلى الصديقة الطاهرة وعلى الحسن والحسين وعلي ابن الحسين ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والحجة الخلف الصالح أئمة المؤمنين. بار دیگر خودم به همه شما عزیزان را به رعایت تقوا پر با پیشه کردن سفارش میکنم. موضوعات را که لازم میدانم در خطبه دوم مطرح کنم، بخشیش موضوعات روز است، یعنی اتفاقات و جریانهایی که در روزهایی که پیش رو داریم و پشت سر گذاشتیم اتفاق افتاده یا بررسی و زمینه اتفاقش هست که باید اون چه به صلاح جامعه است اونها اتفاق بیفته و بعضی هم مسائل در واقع مناسبتی است. من قبل از اونه که مسائل روز و موضوعات اجتماعی را مطرح بکنم، یک جریان را که چند سال است برنامه ریزی شده از طرف یونسکو اون را مطرح بکنم تا به هدف و مقصدی که به اون جهت این روز نامگذاری و معرفی شده اشاره بکنم. از سال 2001، یعنی تقریبا 20 چند سال قبل، 10 نوامبر که با امروز 19 عقرب برابر است، یعنی این روز در سال 2001 به عنوان روز جهانی علم در خدمت صلح و توسعه نامگذاری شد. در واقع یک روزی را که روز 10 نوامبر باشه نامگذاری کردن به روز علم در خدمت صلح و توسعه. گاهی علم در خدمت ثروت است، گاهی علم در خدمت قدرت است. این علم به درد جامعه نمیخوره، اون علم به درد جامعه میخوره، اون علم مفید است که در خدمت صلح باشه. اینه که ای اسلحه بسازن برای که بیشتر آدم بکشن، این هنر نیست. باید علم در خدمت صلح باشه، علم برای توسعه باشه، همه از امکانات استفاده کنن، نه علم زمینه باشه برای اسارت دیگرا، برای فقر دیگرا، برای انزوای دیگرا. خیلی از کشورها از نامگذاری
روز جهانی علم در خدمت صلح و توسعه از طرف یونسکو استقبال کردن و این نامگذاری را در تقویم رسمی خیلی از کشورها گنجاندن، از جمله کشورهایی که از این نامگذاری استقبال کرد و در تقویم رسمیش این روز را ثبت کرد افغانستان است. لذا امروز که 19 عقرب است، روز جهانی علم در خدمت صلح و توسعه از سوی سازمان یونسکو که کشورها و سازمانهای فعال خلاصه با او ارتباط دارن نامگذاری شد. حالا چه کار بکنیم که از علم برای توسعه و برای صلح استفاده بکنیم؟ مهمترین هدف این نامگذاری چیه؟ و الا خب یک روزی در سال اگر نامگذاری بشه و ما از اون روز و از اون نامگذاری و از اون برنامه ریزی استفاده نکنیم اثر نداره. ما یک روزی را که به عنوان عید تجلیل میکنیم از اون روز استفاده میکنیم، از یک مناسبت مذهبی، از یک مناسبت ملی. هدف این نامگذاری این است که مردم و آحاد جامعه از ثمرات علم، از ثمرات فناوری و نوآوری و ایجاد بستر و فضای مناسب گفتمان پیرامون تأثیر علم استفاده بکنن، بیاین با همدیگه بشینن صحبت کنن، مذاکره کنن، رایزنی کنن، مشورت کنن. آقا علم چه تأثیری در صلح داره؟ ما خیلی از جنگ ها، خیلی از دشمنی ها رو میبینیم نتیجه فاصله هاست. خب شما در همین کشور خودمان یک نگاهی به پشت سر بکنید، چقدر جنگ ها، خون ریزی ها، برادر کشی ها بود که اگر می نشستیم صحبت میکردیم اینا حل میشد. خیلی از دشمنی ها ما باید از این بستر استفاده بکنیم. آثار علم امروز خیلی از مشکلاتی که وجود داره بالفعل در حال در کشور اگر زمینه یک صحبت و گفتگو و مشورت و همدلی باشه اینا حل میشه. ما بیاییم با استفاده از این روز اهداف این روز رو بشناسیم، اهداف این نامگذاری و این در واقع برنامه رو دنبال بکنیم. چند هدف داره؟ بهره‌مندی آحاد جامعه از ثمرات علم، فناوری، نوآوری. خب ما چرا خودمون رو خسته بکنیم؟ چرا راهای دراز و طولانی رو بریم؟ با استفاده از علم، از نوآوری، از فناوری استفاده بکنیم. کسانی که پیشکسوتن، تجربه دارن، واقعا ثابت کردن، به اثبات رساندن، شخصیت دارن که اینها میتوانن جامعه را به سمت آرامش و آسایش و درآمد بالا و امنیت بکشانن، اینها را معرفی کنیم پیش کسوت ها را. اونایی که تخصص دارن، تجربه دارن، اونها را دعوت کنیم، اونها را معرفی کنیم و مردم حرف اونها را گوش بدن. طبعا اثر داره. ایجاد زمینه مناسب برای آشنایی دانش آموزان، ما فرزندان ما نه، محصلین ما نه، جوانان ما را زمینه بدیم برایشان کمک بکنیم، اینا برن با مهارت هایی که دیگر ها داشتن استفاده کنن، با اونا آشنا بشن. ایجاد بستر و فضای مناسب گفتمان پیرامون تأثیر علم و فن آوری. متاسفانه امروز خیلی از اینها نیست. مهمتره که یکی از مهمترین اهدافش اینه که ایجاد تمهیدات بکنیم، ما بریم سرمایه گذاری کنیم، زمینه سازی بکنیم که علم افزایش پیدا بکنه. ما چند تا کتاب مفید در سال در کشورمان، در شهرمان
داریم؟ چند تا مقاله علمی داریم؟ چند تا ایجاد صنعت و نوآوری داریم؟ خب اینا باید زمینش به وجود بیایه تا اقتصاد خوب بشه، تا صلح به وجود بیایه، تا توسعه پیدا بشود. علی کل حال اینها اهداف نامگذاری این برنامه است. گرامی داشت از یک روز با عنوان روز علم در خدمت صلح و توسعه زمینه می شود ما در طول سال از این برنامه ها بهره ببریم. و جامعه سعادتمند یک جامعه است که به صلاح علم و ایمان مجهز شوند. هم باید مؤمن باشیم و هم عالم و دانشمند باشیم. و الا دین بدون علم، بعضی ها فقط مستمسکشان یا در واقع اون حربشان اینه که آقا دین، دینی که داخلش علم نباشه، آگاهی نباشه، این میتواند اسیر باشه، این میتواند ملعبه باشه، این میتواند وسیله نفاق منافقین زیرک و باهوش باشه. و علم بدون دین، تخصص بدون دین، همواره در انحراف جامعه به کار برده میشه. همین مشکلاتی که امروز ما شاهدش هستیم، اینها پیشرفتهایی است که داخلش اخلاق نیست، داخلش دیانت نیست. خواستم به بهانه امروز که روز 19 عقرب و روز به اصطلاح اسم گذاری شده علم در خدمت صلح و توسعه، این تذکرات را عرض کرده باشم. نکته دوم، میدانین در همین دیروز و پریروز اجلاس بزرگ کشورهای مشترک المنافع ایکو در کشور ازبکستان یا با میزبانی ازبکستان برگزار شد. این اجلاس که اجلاس در واقع بزرگ و جامع است و منافع مشترک این ده کشور را دنبال میکنه در عرصه‌های مختلف، مخصوصا مسئله اقتصاد. افغانستان عضو این به اصطلاح کشورهای مشترک المنافع بود، منتها متاسفانه در دو روز یا بالاخره کمتر و بیشتر که این اجلاس برگزار شد، کرسی افغانستان خالی بود و افغانستان نماینده‌ای در این اجلاس نداشت. من عرضم اینه که اگرچه آقای به اصطلاح شوکت میرزایف رئیس جمهور ازبکستان هم در دهمین دور این اجلاس از مسئله افغانستان یاد کرد و در اونجا گفت که برقراری صلح و آرامش افغانستان میتواند در روند حرکت این اجلاس مؤثر باشه، حالا اون مطالبی که نماینده های کشورها مطرح کردن به جای خود، ما برای پیشرفت، برای بیرون شدن از وضعیتی که علی کل حال مشکلات را کشور ما داره، نیازمندیم موانع حضور در این عرصه ها را برطرف بکنیم. زمینه به رسمیت شناختن و زمینه حضور در همه این عرصه ها را فراهم بکنیم و یقینا گام هایی که در این مسیر برداشته شود به صلاح افغانستان و به صلاح جامعه ما خواهد بود. نکته دیگری را که لازم می دانم عرض بکنم و لازم است یاد شود، سفری را که معاون نخست وزیر امارت اسلامی به جمهوری اسلامی ایران داره در حال انجام است. خب چنین سفرهایی یقینا زمینه ارتباط، زمینه توسعه کار و انشالله درآمد فراهم میکنه. این سفرها و این گونه برنامه ها قابل تقدیر است و زمینه امیدواری را فراهم میکنه. اما متاسفانه باز هم ما خبر ناگواری را شنیدیم که همه شما در جریان هستین، جدیدن برای سومین یا چهارمین بار باز شاهد انفجار موتری در غرب کابل بودیم که تعداد از عزیزان ما
به شهادت رسیدن در غرب کابل و تعدادی هم به مجروح شدن و به شفاخانه ها انتقال داده شدن، ضمن این که این مصیبت را به صاحبان عزا تسلیت میگیم، اما گوش زد میکنیم و تذکر میدیم برخورد این گونه زمینه بی‌اعتمادی و زمینه نگرانی مردم فراهم میکنه. یقینا دشمنان امنیت ما، دشمنان پیشرفت ما دنبال این برنامه ها هستن، اما وظیفه همه ما این است که اینا را تعقیب کنیم، این عوامل شناسایی بکنیم. اگر با اخلاص و با صداقت و با خلاصه دلسوزی پیگیری شود، یقینا این عوامل شناسایی میشه. بالاخره با امکاناتی که وجود داره یکی از این موارد، بعضی از این موارد قابل شناسایی و پیگیری است و یقینا اگر به این مقوله توجه نشود، اعتماد و در واقع باور مردم روز به روز ضعیف می شود و امیدواری ها کمتر می شود. برای اون که هممان در قبال مردم فلسطین و غزه مسئولیت داریم، واقعا این اخبار را که روزانه می شنویم و تعقیب می کنیم و می بینیم هیچ خلاصه قابل تحمل نیست. بیش از 10,000 نفر، نزدیک 11,000 نفر در فلسطین، در مخصوصا باریکه غزه، در مناطقی که به ظاهر میگن امن است، اما اونجا هم متاسفانه این جنایت خلاصه جریان داره. قابل تحمل نیست، واقعا انسان مبهوت میمانه، انسان متحیر میمانه. جهانی که تبدیل شده به یک دهکده، همه چیز میبینن، نمیتوانم جلد یک جریان اینطوری رو بگیرم. جالب است کسانی که دم از دموکراسی میزنند، دم از خلاصه حقوق بشر میزنند، اینها دارن از این جریان حمایت میکنن. در کاخ سفید معاون سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در مقابل یک خبرنگار نتوانست خلاصه خودش خلاص بکنه. آمریکایی ها روس‌ها را متهم میکنند به نسل کشی در اوکراین. خبرنگار پرسید شما که روس‌ها را به نسل کشی در اوکراین محکوم میکنین، ما دفاع نمیکنیم. گفت که چطوری در کنار اسرائیل میایستین؟ شما چطوری از دولت اسرائیل حمایت میکنین؟ حتی با آتش بس رأی مثبت نمیدین، در حالی که میگین اونجا خلاصه قتل عام است، اونجا کشتار است، اونجا نسل کشی است. با همه خلاصه وقاحت و بی‌آبرویی گفت که بین فلسطین و اوکراین مقایسه نکنین. این وجدانهای خوابیده رو ببینین. ما شاهد این جفا، شاهد این تزویر، شاهد این بی‌عدالتی و حمایت‌های نادرست هستیم. بر جهان اسلام و بر جهان بشریت است، هم در عرصه رسانه، در فضای مجازی و در فضای حقیقی از عدالت و از انسانیت دفاع بکنند، که الحمدلله امروز ما شاهد این حرکت هستیم. اینه که شاعر وقتی دعوت می شود به کاخ سفید برود، نمی رود، می گوید من به عنوان یک سراینده شعر و یک متفکر حمایت شما را محکوم می کنم و دعوت شما را نمی پذیرم. امروز تظاهرات هایی که در دنیا صورت می گیرد، همه اینها نوید این است که صهیونیست ها در مقابل افکار جهان شکست خوردن. و انشالله با همین بیداری و هوشیاری و
حمایت به هر سطحی که در توانمان هست بتوانیم از مظلومین حمایت کنیم و در مقابل ظالمین سنگر و اون جایگاه خودمان را معرفی بکنیم که فرمایش پیشوای ماست، کون للظالم خصما و للمظلوم اونا. خدایا مظلومین فلسطین و غزه را از این وضعیت نجات عنایت بفرما. خدایا دشمنان امنیت بشریت و انسانیت را اگر قابل هدایت نیستن از صفحه روزگار برانداز. ملت و دولت افغانستان را با محوریت قرآن، محوریت اخلاق پیامبر خدایا به هم دیگه روز به روز نزدیک و مهربان بگردان. زمینه های آرامش و آسایش جامعه اسلامی جامعه ما را بیش از پیش فراهم بگردان. فرج آخرین ذخیرت برسان. عزیزانی که با حضورشان این سنگر را حمایت میکنن و عزت دنیا و آخرتشان خدایا بیفزا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.